مخلصانی عزیزم دوست می‌دارم همه شما. انا پراکرور شدم میخوام قصد مادرم رو میگیرم. اخیر مرا کو عبدالرحمن جوهر میتیچی. اخیر از همین برنامه ما با شما یگان شوهر خوب یافته میدیم. من زید نیستم همین شوهر کردن خواهم. میتونید که ترک صحنه کنید؟ بله نصیب. امروز با پدر خود تماما رابطه نداره؟ نه. خانه تون رو ماشینتون رو از حساب سرایندگی خریدید یا اینکه از تجارت؟ نه هر دوش. چگونه پدر داشتن میخواهید؟ همین مادرم رو نگاه کنشی. برای چی رفعت جمشید شما رو بد میبینه؟ ممکن پیار میکنه. من علاقه نمیتاری که گپ زدن نمیتونم ده. من پاس گپ میزنم. اینی خودتونه لوای خودتونه؟ بله. میجا چی؟ خیلی میجا سخته. سخته؟ قشا ایختونه؟ ای گله بلبله آمد فصلی بهار ایاره دلداره بگیرم در کنار. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани ришу мӯи сар агар шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед пас аз доруҳои бца протеин ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. дарди меъдаю безурётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. доставка ба ҳама шаҳрҳои русия дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. سلام بینندگان عزیز، مخلصان و هواداران برنامه فرهنگی و فراغتی چهره آشنا. با درخواست زیادی خود شما این نوبت به برنامه خود دعوت کردیم. آوازخوان جوان، آوازخوان خوشخیران و خیلی زیبا بانوی هنر گلدانه علیارزاده رو با پسر یگانه شون بهروز علیارزاده به برنامه خوش آمدید. سلامت باشین، زنده باشین. و چگونه که مخلصان زیاد درخواست کردن که ما با برنامه خود گلدانه علیارزاده رو یک جایه با فرزندشون دعوت کرده باشیم و این درخواست شما رو ما به نوبت گرفتیم و این لحظه ها کوشش میکنیم که درباره حیات و فعالیت عائلوی آنها بیشتر با شما قصه کرده باشیم اگر گلدانه بانو زید نباشن. سلامت باشین. از اول سلام خود رو به تمام تماشابینان و مخلصان عزیزم میرسانم که من بسیار خرسندم که برنامه در ما را قدر کرده. بله و ما شروع میکنیم صحبت رو از پسر یگانه شما بهروز علیارزاده که فکر میکنم این اولین برنامه است که ما شما رو یک جا دعوت کرده ایم و مخلصان فرزند یگانه گلدانه بانو رو طریق برنامه ما میبینن و هم صحبت میشیم با او. و بهروز جان برای چی محض کسب مادرتون رو انتخاب کردید و آوازخوان شدید؟ برای چی دیگر کسب رو انتخاب نکردید؟ خیلی این کسب مادری هم من میخوام که همین کسب با پیش برم. من در آینده هم این کسب آوازخوانی رو هم میگیرم و هم پراکرور شدم میخوام. میخواهید که در آینده پراکرور شوید؟ بله. برای چی محض پراکرور؟ همین من قصه های مادرم رو زیاد شنیدم. بسیار عذاب‌های رنج و همین عذاب‌هاش رو من فهمیدم ولی همین طاقت ندارم. خیلی همین مقصد که قصد مادرم رو میگیرم. یعنی مادر شما در زندگی بسیار رنج و عذاب کشیدن. بله. در زندگی عائلوی و شما شاهد این حادثه ها بوده و میخواهید که در آینده هم قصاص گیرید از نفرانی که به مادر شما میگه مادرم رو به این حال کی رسون؟ همین مقصد در بستی بلندی غلطی. شما کی رو در نظر دارید؟ پدرتون رو یا اینکه یگان نفرانی دیگر بودن؟ این مخفی ده. خیلی مخفی ممونه. و این زمان در صنف چند تحصیل میکنید؟ صنف 8. صنف 8 تحصیل میکنید. در مکتب موسیقی میخوانید گمانم؟ بله میرات لطیف. در مکتب میرات لطیف. یگان اسباب موسیقی رو نواخته میتونید؟ بله دوتار، آوازخوانی، اسکریپکا، پیانینا. و در چندین برنامه ها گلدانه بانو قید کردن که دیگر شوهر کردن نمیخواهند، دلشون از شوهر کردن با همین قصه مونده است. بسیار مخلصان گمان کردن که شاید که
شما ضد آن هستید که مادرتان به شوهر برآید؟ آیا همین آوازه حقیقت داره؟ نه اکمل چند بار گفتم که خیلی بگی خیلی نگیری شکر میکنی. یعنی شما ضد نیستید که؟ نه ما ضد نیستم، همین شوهر کردم. همین شوهری ما اخیر ما را شوهر میکنیم چی بالا. ما را همه برنامه داریم اینکه شوهر میکنی یا که نمیکنی. ما بیزار شدم همین سوال. салом алайкум бародаро, салом алайкум ба ҳама тамошобинон. Инак як конкурсиро мо реклама мекунем ки ба фикр михали конкурс оли набуд. Дар канали Jackpot як конкурсе мегзарад ки бо ҳамроҳии канали Tojikon Media ва Tojikon Group ва албатта канали Mario Original. Мо хостем ки ин конкурса ҳама каса бигзаронем. Бародаро дар ин конкурси мо ҳастай Camry DSK, Camry 1 ва чихеле ки мебинем дар инҷа хечбеки тайёр танировка кардаги ништияги бад Opel Caravan Astra-J ва дути объёмни сечка Mercedes сечка. Ва гуфтан амуна бародаро ки кадоме ки билети бисёр мехара, инами хечбек туфаш карда мешавад. И барои ҷои аввалай. Ҷои дуюм боша касе ки дар ҷои дуюм билети бисёр мехара, ё ки iPhone 12 ё ки $1,500 туфаш карда мешавад. Ва бародарои азиз, ба ғайр ай туфаҳои мо 40 та конверти 5000 рублаю, 30 та конверти 1000 сомона. Мо қариб ки ними билетҳоро аллакай фурӯхтем. Ҳамаги 3000 дона билет ай манар ки билет боша 1000 рубл. Шумо метавонед ба 1000 рубл соҳиби яке ай туфаҳои қимати мо гардед. Конкурс дар канали Jackpot мегзарад ва бо ҳамроҳии Tojikon Group ва Tojikon Media албатта Mario Original. Зинда боше бародаро, бахтона бисанҷен, шояд соҳиби яке аз туҳфаҳо гардед. اخیر مرا کو عبدالرحمن شوهر میتی. اخیر از همین برنامه ما با شما یگان شوهر خوب یافته میدیم. بیروز جان، ما میدونیم که شما به پدر، یعنی شما رو مادرتون تنها کلام کرد، یعنی امروز تحصیل میکنید، در جدای صنعت نیز به شما کمک میکند. امروز با پدر خود تماما رابطه ندارید؟ نه بابشه با شما کمک نمیکند؟ هم صحبت هم نشدید یگان مراتبه؟ تماما اگر رفت و بیاید نزد شما او رو همچون پدر قبول میکنید، با او صحبت میکنید، هم با او مناسبت رفت و آمد؟ اصلا برای چی؟ خیر مادرم را رنج و عذاب داد از کودکی. یعنی شما رو پرتفته رفت، نگاه نکرد؟ بله. و من شما گفتید که ضد به شوهر برآمدن مادرتان نیستید، رفت و اگر من مادر شما یگان مرد خوب پیدا شود که خواهشی اویله‌دار شدن داشته باشد و شما رو همچون فرزند قبول کند، چگونه مرد باشد؟ چگونه پدر داشتن میخواهید؟ پدرم همین مادرم رو نگاه کنید. یعنی که با مادر شما پسند آید مهم نیست که کی است، از کجا است، چی کاره است و آخر شما چی گلدانه بانو؟ شوهر آینده خود یا شوهر نوی خود را چگونه دیدن میخواهید؟ چون فصل بهار آمده ایستاده است، من شما باز زیباتر شده اید، لباس ملی باز به شما خیلی زیبیده است. در فصل بهار اصلا فصل عشق و محبت است. من فکر میکنم که همین فصل بهار شاید که بخت خود را میابید. و گلدانه بانو شوهر نوی خود را چگونه دیدن میخواهید؟ چگونه مرد باشد که با او باز یک به قول ریسک کرده به شوهر میبرید؟ نمیخوام دیگر ریسک به شوهر برایم، ولی من فکر نکردم خیلی میبینی. یعنی نیت هست، پره دلتون سرد نگشته است؟ اگر مردی عبدالرحمن شما مرا به شوهر میتین چند برنامه ما کوشش کرده ایستادیم که با ما بسیار غریبان از فدراسیون روسیه زنگ میزنن، رقم تلفن شما و دیگر هنرمندانی که در برنامه ما شرکت می‌ورزند میپرسند. بعضی ها در حقیقت اویله برپا کردنی هستند. اگر رفت و همین جوانمرد پیدا شود که زن نداشته باشد، با شما معقول شود، راضی میشوید؟ عبدالرحمن که مرا آخر به شوهر میکشی همین خیلی میشود اخیبر خیلی نفر باشد که برای خانه شما نه، برای لکسوس شما نه، خودش همه چی داشته باشد. خیلی فکر میکنیم در یعنی تصمیم قطعی هنوز نگرفته رفت و اگر همین فصل بهار گلدانه بانو با شوهر برآید، برنامه نوبتی ما حتما در خانه او همراه شوهرش گذرانده می شود.
و بهروز جان از چند سالگی سرود میخونی؟ نه. از 9 سالگی. و کی به شما کمک میکند؟ مادرم. یعنی تمام خراجات سرودهایتون رو مادرتون میکنه؟ بله. و رفتم آوازخوانی مشهور شدید، من به قول خودتون پرکرور هم شدید. میگذارید که مادرتون با سرود خونه؟ نه. یعنی با او دیگر اجازه نمیدید که سرود خونه؟ برای چی؟ خیلی اگه تا این وقت مرا خرام پشون نگاه کرد اکی دم گیره که من یعنی شما میخواهید که مادرتون هنگامی که کلانسال میشوند خانشین شوند شما من میخوام مادرتون رو نگاه ببینید. شما چی؟ راضی هستید؟ میتونید که ترک صحنه کنید؟ بله نصیب با مرور زمان انشالله در نیتم هسته. خداوند با هم آرزو حواسای ما برسونه. من انشالله صحنه ترک میکنم. از تصمیم نگرفتم با مرور زمان 30 سالم به جای میرسد. بچه من شکرانه خدا کلان شده است. همون که یگان سال بسته که 5-6 سالگی من دست میدیم. ولی بهروز دانشگاه رو ختم میکند. بعد از دانشگاه رو ختم کردن جای کار مییابد، کار میکند، کریر میسازد. بعد تو وقت 10 سال دیگر فکر میکنم که لازم است. بعد رفتم من ترک صحنه کرده گلدانه خانم. بعد به چیکار مشغول میشوید؟ فقط در خانه نشستن نمیشود که؟ خیلی با یگان دو زندگی میکنم. دارید هنری دو زندگی از او داشت میبرید؟ هنر و دو زندگی یا پخت و پز مشغول میشم. یک وقتا با تجارت نیز مشغول بودید. برای چی امروز؟ تجارت در مشغول بودم. خیلی با بانکروت چی؟ نه بانکروت نشدم. پروستو بیفرش شدم. خیلی سوسی در مشکل بود. از کار صنعت تجارت مشکل تر است. این کاری همش مشکلی داره. صنعت هم و نازک است. مشکلی ها داره بسیار. تجارت هم میره یه جای دیگه میخری با میری در این مغازین میمونی سودا میکنی. برای شما کدامش بهتر است؟ مشغول شدن به تجارت یا اینکه سرایندگی؟ کدامش بیشتر به شما درآمد میاره؟ من خانه تون رو ماشینتون رو از حساب سرایندگی خریدید یا اینکه از تجارت؟ نه هر دوش. شکرانه خدا میکنم که یگان کس به شما کمک نکرد؟ نه. در خرید خانه ماشین؟ باز بعضی ها میگن که این ماشین از خود شما نیست، از دیگر نفر است و شما هم خیلی او رو میرانید موقتا. من بیروز ماشین مردم ها همش نه یه خیلیش بیکار است. از بخیلی را میگه ایگه پورا خداوند یک از خودتون است. چه دروغ میگم. و قسمت دومی برنامه ما از 10 سوال عبارت است و 10 سوال به شما پیشنهاد کرده می شود. کوشش کنید که پاسخهای درست کردنید اگر آماده باشید. سوال اول: برای چی رفعت جمشید شما رو بد میبیند؟ من نمیدونم برای چی مرا بد میبینم. مرم خودم حیرانم. ما دوگانه بودیم، یک جدا کار میکردیم، نان میخوردیم. مرم حیرانم نمیدونم برای چی. ممکن پیار میکنه. یعنی با واسطه شما میخواهد که مشهور شود؟ ممکن پیار کرده. در همه برنامه ها قریب نام شما رو میگیرد، یگون چیز در باره شما میگوید. تا حال ما همین اسرار همین رو نفهمیدیم. ما کوشش کردیم که هر دی شما رو در برنامه دعوت کنیم. مخلصان بسیار نوشتن، درخواست کردن که صحبت روبرو داشته باشیم و سبب همین رو به مخلصان فهمانده دیم، اما خود شما و او راضی نشدید. برای چی؟ اگر ما دعوت کنیم رفعت رو شما روبرو میشینید صحبت میکنید. چه در کاره جنگ کردن؟ من خفگی نمیخوام. خفگی شدن. گمانم خبر دارید که امروزها قدم قربان خیلی بیماری وزنین هستند. به خبرگیریش رفتید باری؟ چون شما با اون کس بسیار همکاری داشتید. همکاری داشتم چند قشید به تلفن قطعی گپ نمیزنیم. نو داره گفتم انشالله به نزدیک قطع میرم.
یک وقتا بسیار آوازه ها پهن شد که شما گویا همین زن دوم قدم قربان میشوید. اگر همین قدم قربان در حقیقت شما را پیشنهاد میکرد روزی میشده؟ نه پیشنهاد نکرده. این گپوی سر و صدا همش بیروز بخیرم که تماما قبول نمیکردی ها؟ نه باید برای ما فرزند بله. و سوال دیگر، با سابق شوهرانت، یعنی دو شوهری که داشتید، امروز رابطه دارید؟ نه. تماما؟ نه. هم صحبت نیستید؟ نه. خیانت شوهر رو بخشیده میتوانید یا اینکه بخشیده و شما خیانت کرده بودن؟ خداوند همه پوکیش میبخشه گناه های ما و بندگان را موچبت میبخشه. بخشیدیم. خیانت کرده بودن بخشیدن. سوال ششم، شوهر نوی خود رو چگونه دیدن میخوای؟ چگونه مرد باشه؟ که جدا بوده شوهری نومد. من پیدا شود بعد برنامه ما زن میزنه. خب فکر میکنیم چگونه مرد باشد؟ فکر میکنید و خیر این مرد چگونه باشد؟ مرد باشه خیلی در خانه بشینم دیگه هم صنعت کاری نکنم، در خانه بشینم. یعنی رفت و شوهر نوتون زیدی صنعتتون برای چی روز میشوید؟ آماده اید که به خاطر او شده ترک سرایندگی؟ بله. خیلی خوب. در یکم فیلم اگر شما رو دعوت کنند و گویند که نقش زنی بد رو بازی کن، راضی میشوید؟ بله. شتومانی ظالم از بله. زن بد است. او از حیاتی ما و شما میگیریم کینو فیلم آماده میشوم. این او رو نداره که من زنی گنده باشم، هم خیلی زنو هسته. از او داشت میبروی؟ بله. ولی یک یوتیوب کانال ده یک ویدیوی من 12 مینوته پرتافتیان کامنتری بیزه نویسن که گلدانه هم یکون ایچ تاریکی نه او کینو را سرشویش هم نیسته بودشویش هم نیسته ای بینش یک قطرکش برای رسمات رو پرتافتگین باید. من هم دیدم حیران شدم کینو دمونه نیسته. من مال دارم زنکم بیوزنم دو تا بچه دارم، بچه هم گپا گوش نمیکنم. شما در همون فیلم نقش بودید؟ بله. کینه چی بودم؟ من مایدک بودم. این مایدک بیروز مایدک اکا 12 مینوته او سرشویش هم نیسته بودشویش هم نیسته ای بین یک قطره او کینو دامونه نیسته. من خودم دیدم حیران شدم. کامنتری بیزیک نویسن که گلدانه هیچ تاریکی نه، راست میگن. او برای کامنتر یک بلوگی رو پرتوفتیان. و سوال دیگر، بسیار مخلصان در کامنتری می نویسند و ما نتوانستیم که بی‌طرف باشیم. میخوایم که پاسخ همین سوال رو از زبان خود شما شنویم. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани ришу мӯи сар агар шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарб шавед пас аз доруҳои бца протеин ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. доставка ба ҳама шаҳрҳои русия. дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. برای چی میگن صدای همین گلدانه بانو خریپیت میکنه؟ میدونید؟ شما از خوردی همین خیر بدید یا اینکه بعدا شد؟ من علاقه نمیتاری که ده گپ زده نمیتونم ده. من پاس گپ میزنم. یعنی آواز شما ساز است؟ آواز من سازه. چی بخونم؟ نه خیلی گپ میزنم. من پروسو خب اوستا گپ میزنم خریپیت میبرویه. من 100%. یعنی آواز سازه خشروه؟ بله آوازم 100%. بوچکو کنم؟ بار جراحی پلاستیکی کردید؟ نه. شما خیلی جوان هستید، همسالان شما خیلی با قول کلانسال می نمایند، اما شما هنوز مثل دختر 18-20 ساله بسیار مخلصان گمان میکنن که سراینده های امروز چون مد شده جراحی پلاستیکی میکنن. نه خدا نشانت من یکون پلاستیکی نکردید. یعنی خودتونه لبای خودتونه؟ بله. میجا چی؟ خیلی میجا سخته. سخته؟ قاشا ایختونه؟
سلامت باشید. یکم برای کمی می‌دونید، درود و چنگ در یک کنید. برنامه یک هنرمند بانو رو دعوت کرده صحبت کرده بودیم. بعد هم خیلی شوخی کردیم که گفتیم که وقتی که چک پرتافتیم گفتیم که باز میجاوتو نکنن. از شما نمیکنن سخت کلی کرده که سخت کلی کرده. یعنی بغیر از همین میجاوتون دیگر همه چیز از خودتون است. بله. از یکم کسی دیگر از یکم از خودم. نخونا چی نخونا؟ نخونا هم از خودتون هستن. محکم نخونم. و بینندگان عزیز، مهمون نوبتی برنامه چهره آشنا بودن بانوی زیبا، آوازخوانی قشنگ گلدانه علیارزاده با فرزند یگانه خود بهروزی علیارزاده. بار دیگر به برنامه خوش آمدید. سلامت باشین، زنده باشین. مخلصان عزیزم دوست می‌دارم همه شما رو. آنها ما صدای گلدانه بانو رو ریپیت میکند گفتیم. او کوشش کرد که صدای اصلی خود را به مخلصان نشان دهد. و در آخر چی تمنی و چی گفتن؟ ای گل بلبل آمد فصلی بهار، ای یار دلداره بگیرم در کنار. انا گل مهمانی گلدانه بانو، گل زیبای بهاری مهمانی برنامه چهره آشنا بودن و در فصل بهار باوری دارم که از کانال توجیکان گروپ انمون بلبل پیدا می شود و سراغ گل می آید و گلدانه بانو در این فصل بهار بار دیگر وقتی خود را می یابد و به شوهر می براید. و مخلصان و بینندگان برنامه این بود که تمامیت خیلی تنسیتی خانوادی امیدوارم. سلامت باشید. بار دیگر با برنامه خوش آمدید. بینندگان عزیز، برنامه چهره آشنا بود تقدیم شما از کانال توجیکان گروپ. شما با کانال ما ابونه شدن رو فراموش نسازید. خیر تا برنامه های Audio Jungle.